سرکار خانم مبینا شعاری. صبحت بخیر عزیزم، با آن که گفته بودی دیشب خدا نگهدار. I'm going back to 505. If it's a 7-hour flight or a 45-minute drive. In my imagination you're waiting, lying on your side, with your hands between your thighs. قرارم بوی ساعت 9 شب تو خونه، قهر تو رسیدن همه فکر و خیالات. یه خوره بوخ چرا جواب نمیدی، خالی شدن تنهایی همه لیوانا. دیدم تن بیجونه تو رو کاناپه حالم بد شد، چرا یه دلت واسش تنگ شد. چشام بارید مثل ابرای مشکی، حرفات دروغ بود توش نبودش هیچ عشقی. گفتم یکی دیگه میخواه قدم، گفتی بگو نمیگیره جامون. گفتم اینه تیره تو گردم، یه بزن تیر آخر رو تمام. دیجی آرگو. با من قدم بزن با هر دردی که همراته، محکم به اندازه یه لبخندی که فریاده. آروم زیر خاکستر با من قدم بزن امشب، با هر چی که تو دستاته، هر کفشی که تو پاته. با من قدم بزن، من هوای تو رو نفس میکشم. دست بیار به سمتم، از کل دنیا دست میکشم. دلیل بیداری توی شبهای منن روزای تو، حرفه‌ای ترین خواب بسته روی لبهای منن گوشای تو. با من قدم بزن، رفتن تغییر پاهاته، سکون مرگ انسان بودنه، عجب دلیل آغازه. یا آینه رو بشکن یا تکرار رو ازش بکن، با احساس و قدم امشب با من قدم بزن امشب باش. صبحت بخیر عزیزم، با آن که گفته بودی دیشب خدا نگهدار. با آن که دست سرده از قلب خسته تو گوید حدیث بسیار. مثل پروانه توی پیله، هرکی یه رو به یه بهمونه میره. ولش کن حرفمو میفهمی یه رو که دیره. فاصله زیاده حالمون خراب، دل من تنگ شده واسه اون لبات. گفتم یه روزی ستاره منو ببین توی آسمون الان. دل هوای با تو بودن کرده، نگو این دل دوریه عشق تو باور کرده. دل من خسته از این دست به دعا بردم، همه آرزوام با رفتن تو مردن. But I'm going back to 505. If it's a 7-hour flight or a 45-minute drive. In my imagination you're waiting, lying on your side. بزن تیر آخر رو تمام. دکترم به میگه آخراته، معلومه میمیرم بام نباشه. الان چند شبه تو خودش میپیچه، نه الان چند شبه خواب نداره. تکس نمیدم بگم دلم تنگه، چون میدونم چیه باز جوابت. شدم یه پرنده که رویاش پروازه ولی نمیشه بال نداره. همه رو دادم بره تو نیایم بازی رو باختم بهت. بیا باز یادم بده، موزیک بذار بغلت خوابم بره. اون میخواد واقعا بره، اون میخواد واقعا بره. که خوابی من با فکر تو بیدارم، خواستم فراموشت کنم خیلی راحت. دیجی آرگو. حتی چرا چند روز تو خونه، صدای تو سرم کردم منو دیوونم. یکیشون بهم میگه بوده تقصیر خودش، میخواست با یکی دیگه بهت کنه خیانت. از چرا خونش روی دستای منه، پارانویام نذاش کنم تو رو باوره. از اولشم بودی همینجا پیشم، خودم همه چی رو یهو بگاه دادم. در جان عاشق من
دوباره چشم من تو رو ببینه حالا من یه آرزو دارم تو سینه. اسپانسر این برنامه سالن زیبایی مبینا بیوتی واقع در ستارخان با مدیریت سرکار خانم مبینا شعاری.